این هفته آبلمبو کردن هوا، امنیت سایبری عربستان و پیراهن‌های جعلی آینده. اینها اشیای مربوط به رمزنگاری در برچلی پارکه، وسایلی برای پنهانسازی اسرار جنگ سرد که نشون میدن همین حالا هم در اینترنت چطور میتونیم از خودمون محافظت کنیم. اینجا موزه علوم لندنه، جایی که میزبان نمایشگاهی بود از یک قرن فعالیت ستاد ارتباطات دولت بریتانیا، یک نهاد امنیتی که مسئولیت شنود الکترونیک و حفاظت از اطلاعات دولت و همینطور نیروهای مسلح بریتانیا رو بر عهده داره. از جمله دستگاهی که در این نمایشگاه میشد دید، تلفنی بود که وینستون چرچیل در جنگ جهانی دوم ازش استفاده میکرد که با یک واحد محرمانه ساز همراه بود. اسمشو گذاشته بودن اسکرافون که معناش میشه درهم فون یا قاطی پاتی فون، چرا که توش مدارهای الکترونیکی بودن که تماسهای وارده و خارجه رو درهم برهم میکردن. سالها بعد مارگارت تاچر از این تلفن کیفی استفاده میکرد که هر روز رمزش عوض میشد تا تماسهای رمزگذاری شده ایجاد بشه. هک شدن و جرایم سایبری این روزها سرخط اخبار رو در رسانه‌ها به خودش اختصاص داده. کشورها و شرکت‌های مختلف در سراسر جهان با دشواری سعی در یافتن راه‌هایی دارند تا از قربانی شدن خودشون جلوگیری کنند. ماه پیش بخش سایبری دولت عربستان سعودی میزبان مجمع بین‌المللی امنیت سایبری خودش بود. رژیم عربستان سعودی اخیراً با این اتهامات روبرو بوده که دستگاه‌های خبرنگاران و روزنامه‌نگاران مخالف خودش رو هک می‌کنه. جو تایدی خبرنگار بخش امنیت سایبری بی بی سی به دنبال این پرسش رفته که آیا میشه به این کشور در حوزه و فضای مجازی اعتماد کرد؟ اینجا به خاطر ماسه‌های طلایی بی‌پایان و ثروت بیکرانی که روی یک منبع طبیعی یعنی نفت بنا شده معروفه. اما این موضوع که جهان داره یواش یواش خودش رو از دست این سوخت فسیلی رها می‌کنه، واقعیتیه که تحولات مهمی در این ماسه‌ها ایجاد کرده. عربستان سعودی کشوری در حال گذار. اینجا همه چیز در شیوه کار و زندگی مردم به سرعت داره تغییر می‌کنه. این کشور در تلاش تا اقتصادش فقط متکی به نفت نباشه و این تحولات بخش بزرگی در این راستاست. اینجا شهر دیجیتاله. چند سال پیش اینجا خبری از این ساختمون‌ها نبود. این بخشی از حرکت این کشور به سوی فناوری و به ویژه امنیت سایبریه. بلند پروازی‌های بزرگی در اینجا برای نام‌آوری در حوزه امنیت اطلاعات دیده میشه که نشانه دیگری از اراده ریاضه. این مکان شگفت‌انگیزه، شبیه کاخ باکینگامه ولی با درختان نخل. برای نخستین بار دولت میزبان یک مجمع جهانی در حوزه امنیت سایبریه و در حال باز کردن دروازه‌هاش بر روی بازدید کنندگان خارجی. عربستان سعودی داره سرمایه گذاری، همکاری و نگاه عمیق رو به اینجا دعوت میکنه. چیزی که در این همایش جالبه اینه که این یه همایش امنیت سایبری نیست، بلکه یه گرده هماییه. ما نمیدونیم کی اینجاست و کدوم شرکت ها اینجا. شرکت هایی از سراسر دنیا اینجا هستن. مردم در حال گپ زدنن، به هم معرفی میشن و داد و ستد انجام میدن. پیش بینی میشه که بازار امنیت سایبری عربستان سعودی میتونه تا سال 2023 تا 5.5 میلیارد دلار رشد کنه. اما انگیزه های دیگه هم وجود داره. خاطره یک حمله ویرانگر که این کشور هنوز ازش درد میکشه. 2012 شمون اتک. حمله بدافزار شمعون در سال 2012 نقطه عطفی بود. لحظه‌ای که ده‌ها هزار رایانه شرکت آرامکو، بزرگترین تولید کننده نفت جهان، یک دفعه خاموش شدند. اونا گرفتار چیزی به نام ویروس پاک کننده شدند. کاری که این ویروس انجام میده، همونطور که از نامش پیداست، همه فایل‌های موجود در رایانه رو آلوده و حذف می‌کنه. اون هک که میگن مقصرش ایران بود، 30,000 رایانه رو نابود کرد. این ویروس اینطوری شروع پیدا کرد که شخصی در داخل شرکت ایمیلی دریافت کرد و روی ضمیمه اون کلیک کرد.
از نظر امنیت سایبری حسابی همه چیزو متحول کرد. ما اولش فکر میکردیم به طور کلیشه‌ای که یه نابغه‌ای در زیر زمین این فرمان رو صادر کرده. چیزی که واقعا الان میبینیم بسیار ساده است. یه ایمیلی بود که میاد و لینکی داره و مادامی که بتونید فردی رو گول بزنید که روی اون لینک کلیک کنه یا اون فایل رو باز کنه، میتونید تأثیر بسیار بسیار زیادی داشته باشید. از اون زمان تا حالا این کشور تقریبا مدام مورد حمله قرار گرفته و حالا جای تعجب نیست که دنبال بهبود دفاع سایبری و تشویق استعدادهای محلی باشه. برپای گزارش ITU از زیر مجموعه سازمان ملل، عربستان در بین 179 کشور در رتبه 47 قرار گرفته. توی چند سال گذشته این رتبه رسیده به 13 هم در سطح جهان و در جهان عرب به رتبه اول ارتقا پیدا کرده. ما دیدیم که عربستان سعودی سطح کارش بالا رفت، چون این رتبه رابطه مستقیم داره با مسئولیت پذیری. تلاشی که این کشور در فضای مجازی انجام میده سطحش رو بالا میبره. و این هم یکی از راه‌هایی که این کشور امیدواره از طریقش مقام‌های بالاتری کسب کنه. این یه تمرین آموزش نفوذه که توسط یک شرکت امنیت سایبری دولتی به نام سایت انجام میشه. گروه‌ها در تلاشن تا یه پرچم دیجیتالی رو در درون یک سرور ایمن به دست بیارن. پس شما در واقع باید وانمود کنین که هکرین و برای ورود به سامانه تلاش می‌کنین؟ بله، ما سعی می‌کنیم وارد سامانه بشیم و مکان پرچم رو پیدا کنیم. گرفتن پرچم شما رو به چالش میکشونه. اینکه چطور میتونید از پروتکل‌های کاربردی بیسیم، دیواره آتش، اعتبارنامه‌های ورود به سامانه و بسیاری از کنترل کننده های امنیت سایبری عبور کنید. Staying ahead of hackers is very tough. از هکرها جلو بودن بسیار سخته، چون سرعت پیشرفت فناوری به مراتب بالاتر از پیشرفتیه که در فضای سایبری میبینیم. در بین همه حرف‌های مثبت در اینجا که زیاد هم هست، یک حقیقت ناگفته هم وجود داره. بسیاری از افرادی که من باهاشون صحبت کردم، تصمیم گرفتن دستگاه‌های خودشون مثل لپتاپ و گوشی رو همراه خودشون نیارن و علتش هم اینه که اینجا نگرانی درباره نظارت احتمالی وجود داره. چند وقت پیش جف بزوس، رئیس آمازون، ولیعهد عربستان سعودی رو به هک کردن گوشی خودش متهم کرد. اون یه فایل از طریق واتساپ دریافت کرد، یه فایل ویدیویی بود که با کلیک و باز کردنش گوشیش رو به یک در پشتی آلوده کرده بود که به هکر اجازه میداد تمام اطلاعاتش رو بکشه پایین. عربستان میگه این ادعا پوچه. با این حال بر اساس اعلام سازمان ملل، نشانه‌های قوی وجود داره مبنی بر اینکه عربستان سعودی گوشی روزنامه‌نگار مخالفش جمال خاشقچی رو پیش از کشته شدن در سفارت عربستان در ترکیه هک کرده بود. فکر میکنین عربستان سعودی در پاسخگویی به مسائل مربوط به نظارت چطور پیش میره؟ همونطور که قبلا اشاره کردم، تمرکز اصلی ما روی اینه که اساساً چطور از زیر ساختهای مهم ملیمون دفاع کنیم. ما درستی شاخصها رو بررسی میکنیم، چه از نظر استاندارد بودن، چه ظرفیتها و همینطور بهینه‌سازی واکنشها در حوزه حفاظت سایبری. عربستان سعودی به وضوح در تلاشه تا این اتهام‌های ناخوشایند رو پشت سر بگذاره. این همایش بخش عمده ای از این تلاشه و محور این رویداد بار دیگه تأکید بر دفاعه. عربستان بر سر یک چند راهیه. از طرفی در حال گشودن دروازه‌هاش به جهانه و مشخصه که میخواد در امنیت سایبری جهانی نقشی بزرگ ایفا کنه. ساده لوحان است که فکر کنیم ملت‌های دیگه به امنیتش نفوذ نمی‌کنن. اما یک نیروی نوظهور مثل عربستان سعودی باید تصمیم بگیره آیا میخواد به عنوان یک عضو مؤثر دیده بشه یا بیرون گود بیسته. این هفته تسلا نمونه ای از دستگاه تنفس مصنوعی یا ونتیلاتورهای تازه طراحی شدهش رو برای کمک به رفع کمبود در بیمارستان ها به نمایش گذاشت. آمازون در سایتش قسمتی رو به کارکنان نهادهای پزشکی اختصاص داد تا لوازم مربوط به مقابله با ویروس کرونا از جمله ماسک‌های صورت و ضد عفونی کننده دست و لباس‌های پزشکی بخرند. و اوبر ابزاری ساخته تا به رانندگانش و سایر کارگران موقت در ایالات متحده کمک کنه در دوران تعطیلی مشاغل در شرکت‌های دیگه کار پیدا کنند. این ابزار فعلا فقط در شیکاگو، دالاس و میامی کار می‌کنه. تئوری‌های توته در مورد ارتباط 5G به کرونا باعث حمله به حداقل 20 دکل گوشی همراه در بریتانیا شد.
ودافون و ای ای گفتند که دکلاشون آتیش گرفته و مهندسانشون مورد آزار و اذیت قرار گرفتند. در همین حال در ژاپن فارغ‌التحصیلان امکان پیدا کردند تا با برگزاری مراسم ضمن حفظ فاصله با دیگران سخت‌کوشی‌هاشون رو جشن بگیرند، البته از طریق ربات. دانشجویان دانشگاه پیشرفت تجاری توکیو از طریق ربات‌های حضور از دور یا تلپرزنس و برنامه کنفرانس ویدیویی زوم مدرکشون رو دریافت کردند. دانشجویانی که باید خودشون رو قرنطینه می‌کردن هم از طریق زوم شاهد این مراسم بودند. کویبی سامانه استریم ویدیویی مبتنی بر موبایل در آمریکای شمالی و بریتانیا را اندازی شد. محتوا در این برنامه محدود به 10 دقیقه یا کمتره و بینندگان میتونن بین تماشا به صورت افقی یا عمودی انتخاب کنند. و در آخر اگر در دوران خانه نشینی دلتون برای تماشای ارکستر تنگ شده، میتونید از این کنسرت آنلاین لذت ببرید. 243 خواننده گروه کور استیت هوم اولین اجراشون از گلوریای ویوالدی رو پخش کردند. بیش از 30 ساله که هفته مد لندن تازه ترین مدهای لباس و پوشاک رو در پایتخت بریتانیا به نمایش میگذاره. فرقی نمی کنه که مجموعه بهاری باشه یا پاییزی، در هر حالت یک روند دنبال میشه: برگزاری رژه مد طراحان در سراسر شهر. ولی به زودی این رژه ها شاید کاملا تغییر کنن و دور هم جمع شدن برای تماشای مدهای فصل احتمالا از بین بره. هوش مصنوعی در حال تغییر شکل آینده مد مثل هر صنعت دیگه است. طرح‌ها، مدل‌ها و حتی مکان‌های هفته مد یه روزی میتونه توسط یه برنامه کامپیوتری ساخته بشه. But it's really possible to generate this kind of captions by AI algorithm. برنامه درسی جدیدی در کالج مد لندن به جزئیات این مسائل می‌پردازه و طراحان و بازرگانان آینده رو آماده استفاده از این ابزارها می‌کنه تا بتونن در دنیای جدید کار کنن. این ابزارها همه چیز رو از برش الگو گرفته تا طراحی تحت تاثیر قرار میدن. So if you, you know, have this type of an algorithm, you can just mine all of your database. این تصاویر بعد از مشاهده ده ها هزار عکس توسط یک الگوریتم تصور شده. این کامپیوتره که این لباس ها رو طراحی میکنه؟ آره، این یک شبکه مولد متقابله که بهش چندین هزار عکس داده شده تا یاد بگیره که یک لباس چه شکلیه و بعد باید طرح خودش رو پیاده کنه. بنابراین تک تک اینها ساخت کامپیوتره. یکم ترسناکه. و این هم به همون شکل هزاران عکس از رژه هفته مد مردان رو میگیره تا بفهمه کتوک چطوریه، مدل چه شکلیه، پوشاکشون چطوریه و بعد عکس‌های رژه یا کتوک خودش رو تولید میکنه. اینا مدل‌های واقعی‌ان یا تولید کامپیوتر؟ اینا رو کامپیوتر تولید کرده. پس این فرد وجود خارجی نداره؟ نه. این قراره حتی تصور ما در مورد اینکه یک کتوک چطور باید باشه رو زیر سوال ببره. و اینکه آیا در آینده به جای میرسیم که یک کتوک کامپیوتری به اندازه‌ی کتوک واقعی مشهور و جالب بشه؟ نظر خودت چیه؟ چندان چیز غیر ممکنی نیست. پروژه و ایده هایی که دانشجوها دارن روش کار میکنن یه زمانی شاید غیر ممکن به نظر میرسید، ولی اونا مطمئنن که کل صنعت به زودی تغییر میکنه و داشتن پس زمینه در هوش مصنوعی برای موفقیتشون ضروری خواهد بود. در حال حاضر در تمام صنایع خیلی مهمه که بتونی همکاری میان رشته‌ای داشته باشی. برای همین به نظرم مهمه که در مورد هر چیز تازه‌ای که میاد و کاربردش در صنعت مد آگاهی داشته باشیم. So with AI we will have much more ways and خب با هوش مصنوعی گزینه‌ها و راه‌های متعددی خواهیم داشت. مثلا به جای طراحی 10 ایده میتونیم هزاران طرح داشته باشیم و بعد میتونیم سریعاً اونایی رو که به درد پروژه میخوره انتخاب کنیم. ولی کسانی هم هستن که نگران از دست دادن اصالت در کارن. I think there's a danger of it stripping out creativity. فکر میکنم یکی از خطراتش از بین رفتن خلاقیته. چون همیشه بحث سر اینه که طراحان چیزی که قبلا انجام شده رو نگاه میکنن و یه چیز جدید میسازن. برای همین فکر کنم تناقض اینجاست. آیا معناش اینه که ما در شرایطی قرار میگیریم که چیز رو هی تکرار میکنیم، یا به این معناست که راههای مختلفی برای تولید پیدا میشه؟ در واقع هوش مصنوعی میتونه خیلی خلاقانه تر از انسان عمل کنه، چرا که در مقایسه با ما قادر تصاویر بیشتری رو پردازش کنه. این برنامه درسی علاوه بر این دانش آموزان رو برای شرایطی که بخشی از کارشون رو در این صنعت به هوش مصنوعی واگذار کنن آماده میکنه.
به ویژه در حوزه‌هایی مثل برش الگوی خیاطی و پروسه‌های تکراری. That's really something we can't deny. It is coming. این چیزیه که واقعا نمیتونیم انکارش کنیم. داره میاد و ما هم باید آماده باشیم. شاید این افراد برای شغل‌های آموزش داده بشن که بتونن از هوش مصنوعی برای انجام این کار استفاده کنن. اما اگه یه چیزی تکراری و میتونه خودکار بشه، دیگه خودکار میشه. تجربه بعدی اینه که به الگوریتم در کنار عکس‌های لباس تصاویر معماری هم داده بشه تا ببینن که چه طراحی‌هایی پیشنهاد می‌کنه. زمانه پر از هیجانه برای کسایی که توانایی سازگاری دارن و در این حال تاثیرگذار روی کارگران سراسر جهان. شاید لازمه که یه فکری هم به مسیری بشه که این صنعت داره به سمتش میره. حدود 2 میلیارد نفر در جهان دسترسی به آب پاک آشامیدنی ندارند و نیمی از این جمعیت بایستی تقریبا نیم ساعت مسیر طی کنند تا برسند به جایی که بشه آب قابل نوشیدن پیدا کرد. نکوک نگاهی انداخته به اینکه چطور میشه از هوای رقیق آب قابل نوشیدن رو به دست آورد. دسترسی به آب پاک جزء حقوق بشر است. ولی هنوز سالانه 500 میلیون نفر به دلیل نوشیدن آب آلوده جان میتن. برآورد سازمان جهانی بهداشت میگه تا 5 سال دیگه نیمه از ما در جاهای زندگی خواهیم کرد که دچار کمبود آب است. تشنه پیدا کردن پاسخ در یورکشیر جنوبی به دیدار استارتاپی آمدم که راه حل جدیدی برای این مسئله دارد. کار هوگن سیستمز ای است که از هوا آب بگیرد. آب میچه که در بخش پایینی تبخیر کننده توی سینی جمع میشه و بعد تلمبه زده میشه برای نوشیدن. اونجا توی سینی آبه، از هوای رقیق اومده. این یک رطوبتگیر بزرگ است، اما مورد تعیین کننده در اینجا قابلیت سازگاری دستگاه با هوش مصنوعی است. سراسر دستگاه پر از حسگرهایی که دمای واقعی، فشار واقعی و رطوبت واقعی رو تشخیص میدن. سامانه کنترل، کنترل و دقتش رو بالا میبره تا بهتر عمل کنه. پایین نگه داشتن هزینه مهم است، بنابراین کمترین حد ممکن استفاده از انرژی نقطه‌ای کلیدی است. این طوری کار میکنه که هوا از اینجا میاد پایین، بعد تبخیر کننده جذبش میکنه و رطوبت را از هوا بیرون میکنه. بعد آب به این سینی آب میچکه و محصول جانبی که هوای سرد است از اونجا میره بیرون و میشه برای تهویه هوا در تابستان ازش استفاده کرد. محصول جانبی دیگه گرمایی هست که چگالگر یا دستگاه تقطیر تولید میکنه. اینم آب حاصل از هوای رقیق. ذات یک دستگاه را داره. یه جورای فلزی است. منظورم ایست که اگر مثلا قرار بود این دستگاه را لیس بزنم به نوع همون مزه را داشت. ولی برام اطمینان دادن که بعد از اینکه چند گالون در دستگاه بچرخه مزهش بهتر بشه. در کنار واحدهای بزرگ، هوگن همچنین یک نسخه ویژه سیار ارتش طراحی کرده. خب نسخه جمع جورترش برای ذخیره. داخلش 2 سامانه داره که اگر یکش تمام شد اون یکی کشتیبانی کنه. ما مشتریانی رو در خاورمیانه میشناسیم که آب آشامیدنی رو با هلیکوپتر جابجا میکنن. هزینه انتقال آب آشامیدنی با هلیکوپتر 35 دلار به ازای هر لیتره. ولی واحدهای درک هم مجانی نیست. 5 تا 100 هزار دلار بسته به اندازه و نوع دستگاه. اونا میتونن ظرف 2 سال این هزینه رو جبران کنن. سایر تولید کنندگان آب جوی هم کارهای چشمگیری کردن، از واترجن گرفته تا براگون و آکوابوی. در آریزونای آمریکا شرکت زیرو مس برای دستگاه آبسازش از انرژی خورشیدی استفاده میکنه و هوگن سیستمز هم میگه نسل جدیدی از دستگاه‌هاش از این شیوه استفاده خواهد کرد. ولی اگه بشه از هوای رقیق انرژی هم به دست آورد چی؟ پژوهشگران MIT ترفندی را ابداع کردند که روی بام نصب میشه. تشدیدگر حرارتی تغییرات دمای محیط را به برق تبدیل میکنه. یک جریان گرما به طور مداوم از دستگاه عبور میکنه. این دستگاه با پدیده‌ای که بهش میگیم گرما برقی، اون گرما رو به برق تبدیل میکنه. بنابراین این دستگاه فقط با بودن در محیط نیروی برق تولید میکنه. باور نکردنی است.
این یک مفهوم نسبتاً جدیده و حتی همکاران من در MIT هنوز اون رو کاملاً درک نمی‌کنند. به گمانم یک کشف جدیده. دستگاه‌هایی مانند این افزون بر این به ما می‌آموزند که چگونه این مفهوم رو به کار بگیریم و چگونه با این انرژی که پیرامون ماست به تدریج آشنا بشیم. چیزی که ساخته دست بشر طبیعیه و میتونیم بهش وصل بشیم. چیزی که میتونه یک منبع دائمی انرژی باشه. رمز موفقیت استرانو ساخت مواد است که میتونن حرارت را سریع ذخیره و آزاد کنن. جفت خیلی خوبی برای سلول‌های خورشیدی است. میتونین یه سلول خورشیدی در بالای این تشویق‌گر حرارتی داشته باشین که یه جورایی میتونه هم‌افزایی کنه. نقشه اینه که شما میتونید یه تشویق‌گر حرارتی داشته باشین که گرمای سلول خورشیدی رو بگیره تا موقعی گرم شدن از تابش خورشید بازده اون رو حفظ کنه. بنابراین چون یک سلول خورشیدی برای هر درجه که گرم میشه حدود 0.5% از بازده رو از دست میده، میتونید با این تشویق‌گر حرارتی گرما رو جذب و بازدهش رو حفظ کنید. چه چیز دیگه میشه از هوای رقیق به دست آورد؟ دانشمندان در فنلاند چیزی میپزن به نام سولین که البته مثل چیزهایی نیست که در داستانهای آخر زمانی دهه 70 میخواندیم. یک گرد پروتئین است که از میکروبهایی به عمل میآیند که از دیوکسید کربن و آب و برق استفاده میکنند. گرد بیمزه‌ای که با هر چیزی میتونه قاطی بشه و سازنده هاش میگن میتونه سطح کشت زمین های کشاورزی را تا ضریب 10 بهبود ببخشه. هرچند که ما احتمالاً چندین سال از نوشیدن آبی که از هوا حاصل بشه فاصله داریم و مانده تا برسیم به خوردن غذای آزمایشگاهی که در مایکروویو های تشدیدگر حرارتی پخته شدن، همین ها نوآوری هایی هستند که میتونن برخی از بزرگترین مشکلات جهان را حل کنن. مردم عاشق بازی با گیم هستند، ولی ساخت گیم یک مسئله جداگانه ایه. هنر آفرینش بازی معمولاً نیاز به مهارت‌هایی داره، از جمله کدنویسی. اما در سال‌های اخیر با توجه به ابزارهای تولید محتوایی که اومده، اونایی که اذهان خلاقی دارن میتونن بازی خودشون رو به راحتی بسازن. شرکت میامولکول از توسعه دهندگانیه که موفقیت زیادی با بازی‌های بزرگ سیاری کوچک به دست آورده. بازی‌هایی که توسط کاربرانش تولید شدن. این بازی به کاربران اجازه میداد تا ریز بازی‌ها و مراحل بازی رو خودشون بسازند. این همون ایده‌ایه که اخیراً در نینتندو هم با بازی ماریو ساز 2 دیدیم. در چند سال گذشته مشغولیت میامولکول پیرامون چیزی بوده که با اون بتونن محتوای تولید شده توسط کاربران رو یک درجه ارتقا بدن. توی دریمز چیزهای زیادی میشه ساخت. چیزهایی مثل این و این و حتی این. همین اون چیزا صرفا با یک نرم افزار ساخته شدن. این خیلی ایده بلند پروازانی است که یک ابزاری رو بدی به همه و هر کسی بتونه باهاش گیم، فیلم یا حتی مجسمه سه‌بعدی بسازه. اونم فقط با یک کنسول بازی. دریمز یکی از بازی‌های پلی‌استیشنه که به همه امکان تولید رو میده. چه بازی باشه یا فیلم. به نظرم که یه جور دفترچه طراحی همگانیه. برای یک دوره بعضیا میتونستن با نسخه ای از دریمز سر و کله بزنن. بنابراین فهرست آنلاین محتویاتی که به کمک این کیت ساخته شده پر از چیزهایی که مردم ساختند. جیمی بریز یکی از تولید کنندگان محتوا از کسانی بود که دسترسی اولیه رو داشت و کارش تا حدی گروه میامولکول رو تحت تاثیر قرار داده بود که توی شرکت بهش کار دادن. من تقریبا همه روز خودم رو نیشگون میگیرم. یکی از باور نکردنی ترین اتفاقاته، چون من قبلا تدریس میکردم که کار خیلی سختیه و بعد از اینکه اینجا اومدم حس میکنم کارم سرگرمیمه که بهترین چیزه و عاشقشن. اما برنامه اصلی دریمز ساختن چیز هاست و این ابزار شاید در نهایت تبدیل بشه به منبع الهام نسل جدیدی از طراحان بازی و فیلمسازان و هنرمندان. اما آیا این بازی به درد نهادهای آموزشی مثل مدرسه و دانشگاه و دوره‌های طراحی بازی میخوره؟ آموزش و کار با گروه‌های مختلف موضوع مهمیه، چون به نظرم دریمز ابزاریه برای آموزش قصه‌گویی و بازی‌سازی و برنامه‌نویسی. این عالیه.
بذارین یه داستانی رو بگم. بچه رو در یکی از نمایشگاه دریمز دیدم و مادرش بهم گفت اصلا نمیفهمم که داره چی کار میکنه. بهش گفتم ببین اون مشغول مرحله اول الکترونیکه اونجا توی نمایشگاه. و بهش گفتم جدی نباید نگرانش باشی. این یه ساختار عالیه. اگه اون الان داره این کار رو توی دریمز انجام میده در آینده به هر چیزی که بخواد انجام بده میرسه. این رو داشتم بهش میگفتم که همون موقع یهو دوزاریم افتاد که آره خب این ابزار داره یه چیزایی رو آموزش میده. بچه ها حتی خودشون هم نمیدونن که دارن یاد میگیرن. فقط دارن ازش لذت میبرن و این معرکه است. خب به پایان برنامه هفته کلیک رسیدیم. تکرار این برنامه رو در وبسایت ما ببینید به نشونی bbcpersian.com/click یا از طریق یوتیوب BBC فارسی تماشاش کنید. با ما در تماس باشید از راه ایمیل persianclick@bbc.co.uk و همینطور از طریق شناسی @persianclick. ممنون از همراهیتون. تا برنامه بعد بدرود و خدا نگهدار.